درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 11 آذر اول دسامبر 2024 هست. کمتر از 30 روز دیگه این سال میلادی یا زایشی هم تموم میشه و وارد سال 2025 میشیم. اتفاقات زیادی داره میفته در همین ماه پایانی، همین یکی دو ماه آخر. حالا از خود انتخابات آمریکا بگیریم بیایم جلوتر، همینجوری اتفاقات مهمی داره میفته و به نظر من بعد از این سال 2005 هم خیلی سال پرحادثه تری خواهد بود تا سالهای قبلی. بریم به سراغ اخبار. خب اخبار امروز با اخبار سوریه هست، بیشتر اخبار رو سوریه تشکیل میده و بعد میایم چند تا خبر راجع به آمریکا، بعد اخبار ایران، اعتراضات ایران هم یه نگاهی بهش میندازیم و بعد در آخر هم داستان گرجستان رو یه بررسی کوتاهی با هم خواهیم داشت. بریم اول سراغ اخبار ایران. خب قبل از اینکه اخبار سوریه رو بهش بپردازیم، من یه بار دیگه میخوام یه یادآوری بکنم راجع به بچه‌های اکباتان. همچنان جونشون در خطره و همچنان یاری ما رو میطلبن. یعنی ما با یاری ما چی میتونه باشه؟ همین اطلاع رسانی و حساس کردن افکار عمومی نسبت به جان این بچه‌هایی که بیگناه هستن و جونشون در خطر. یادتون باشه و یادمون باشه که این بچه‌ها جنبش مهسا امینی رو برای ماه‌ها زنده نگه داشتن در محله اکباتان و واقعا مرام معرفت هرچی میخوایم بذارین اسمشو، حکم میکنه که ما الان به یادشون باشیم و براشون اطلاع رسانی بکنیم. هستن مبارزان آزادیخواه زیادی دارن این کار انجام میدن، باید به بقیه هم حتی یعنی این اطلاع رسانی رو از اطرافیان خودتون شروع بکنین، از اعضای خانواده، دوستان نزدیک، راجبشون صحبت کنین، افکار عمومی رو حساس کنین، بذارین حتی اگه دوستی دارین که فکر میکنین اصلا اهمیتی نمیده به این موضوع، بهش بگین، بذارین گوشش با این نام ها آشنا بشه، با این اسم ها، با همین بچه های اکباتان گوشش آشنا بشه. مطمئن باشین از 4 جای دیگه هم که بشنوه بعد اون هم واکنششون میده. بریم به سراغ اخبار. خب ارتش آزاد سوریه، Free Syrian Army FSA حرف مخففش هست، موفق شد شهر حلب رو فتح کنه به نوعی. حالا قبل از این که بریم به خود تحولات حلب بپردازیم، صحبت‌های سردار سلامی، فرمانده کل سپاه پاسداران جمهوری اسلامی، سپاه پاسداران جمهوری اسلامی هست، سپاه پاسداران ایران نیست، سپاه پاسداران جمهوری اسلامی هست. این سپاه درست شده برای اینکه از جمهوری اسلامی محافظت بکنه. فرمانده این سپاه هم که یک مردک بی سواد واقعا بلاحت از سر و کله این آدم میباره، زمانی که تونستن حلب رو پس بگیرن از مبارزین مخالفین بشار اسد، اومده بودن خیلی طبق معمول توی رسانه هاشون هم بادی به قوقو انداخته بودن که ما این شهر رو تونستیم پس بگیریم، موفقیت و پیروزی ما بود. ببینید حلب دومین شهر بزرگ سوریه هست و بخش بزرگی از این شهر در دست سقوط کرده بود، در دست مخالفان بود زمانه و بیشتر درگیری های تن به تن توی این شهر داشت اتفاق می افتاد و تقریبا دست بالا با مخالفین بود تا زمانی که بمب افکن‌های روسی وارد عمل شدن و شروع کردن این شهر رو بمباران کردن و بعد هم تونستن نیروهای بشار اسد به کمک جمهوری اسلامی پیشروی کنن و شهر رو کلا تسخیر کنن. حالا برای و اون موقع این آقای سردار سلامی اومد به تلویزیون صدا و سیما و یه همچین صحبتایی کرد. با هم میشنویم صحبتشو. سوریه رو میتوان پاشنه و لولای تحولات سیاسی نوین در منطقه جهان اسلام، غرب آسیا، چیزی که اونها بهش خاورمیانه میگن، قلمداد کرد. در سوریه هم باز حلب پاشنه کلیدی تحولات قلمداد میشد. یکی از دلایل مهم این مطلب اینه که اساساً در جغرافیای سیاسی سوریه هر کسی کنترل حلب را داشته باشه، کنترل شمال سوریه رو در اختیار داره و هر کسی کنترل دمشق رو در اختیار داشته باشه، کنترل جنوب سوریه رو در اختیار داره. بله، خلاصه این صحبت ها میکردیم موقعی که این حلب چقدر مهم هست. حالا حلب رو
تقریبا از دست دادن بر اساس فیلم ها و ویدیوهایی که میاد بیرون. و در ضمن هم بهتون بگم که این سرداران پشمالوی سپاه انقدر بی‌عرضه هستن که با تمام تجهیزاتی که داشتن از پس این مخالفین به اصطلاح ارتش آزاد سوریه بر نیامدن. ارتش آزاد اون موقع تشکیل شده بود از فرماندهانی که از ارتش جدا شده بودن و به مردم پیوسته بودن و داشتن می جنگیدن تا کشورشون رو پس بگیرن و اگر جمهوری اسلامی و دخالت خارجی نبود مطمئن باشید موفق می شدن در هم ماهای ابتدایی. ولی خب تونستن یعنی بشار اسد تونست به کمک کشورهای خارجی که از جمله جمهوری اسلامی و بعدم روسیه وارد این ماجرا شد و دولت ترکیه و اینا تونست سر کار بمونه دیگه. حالا وارد اون بحث نمیخوام بشم. به هر حال اینا نتونستن از پس مردم بر بیان و مردم دست بالا داشتن تا گفتم با افکنهای روسیه اومدن. حالا بریم به سراغ اخبار، ببینیم این حلب چه اتفاقی براش افتاد. این تصاویری که میبینین تصاویر مربوط میشه به زمانی که همین مخالفین بشار اسد که به نام تحریر الشام ازشون یاد میشه یا اسم جدیدشونه و یا همون ارتش آزاد هستن، میبینید لباسای نظامی تنشونه و اینها وارد کنسولگری جمهوری اسلامی در حلب شدن، همون جایی که آقای سردار سلیمی داشت میگفتش که اینجا چقدر مهم هست. این کنسولگری جمهوری اسلامی هستش که میبینید این اتفاق براش افتاد و بعد هم ویدیوهای دیگه ای داریم از همین ارتش آزاد که سوار بر ادوات نظامی وارد شهر شدن، ادواتی که اکثرا از خود نیروهای نظامی سوریه گرفتن یا از همین نیروهای نیابتی که اونجا بودن از خود سپاه و این ور اون ور گرفتن و دارن با اون ادوات وارد فکر می‌کنم حومه حلب هست، البته وارد اون منطقه میشن و اتفاقات دیگه‌ای که داره میفته همین داستان پایین کشیدن عکس‌ها و پرچم‌های حکومت بشار اسد است. اون پرچمی که پرچم سوریه که رنگ قرمز بالاشه، بیشتر من موقعی که در منطقه بودم خود مخالفین یا ارتش آزاد معتقد بودن که این پرچم سوریه نیست و پرچم سوریه رنگ بالاش سبز هست و زمانی که حافظ اسد قدرت به دست گرفته رنگ بالای سبز رو عوض کرده با قرمز. برای همین یکی از کارهایی که میکنن اینه که این پرچم هم میارن پایین همیشه. این با تصویر دیگه ای هستش که اون پرچم قرمز رو دارن میارن پایین و پرچم سبز رو میذارن بجاش. تقریبا مثل همون آرم جمهوری اسلامی و شیر خورشید ما هست، یه چیزی شبیه اونه برای مخالفان بشار اسد. البته خب قدمت شیر خورشید قابل مقایسه نیست با این قضیه، فقط خواستم از نظر تاثیر روانی که داره بهتون بگم که چطور هست. و فیلم های دیگه ای هم منتشر شد از تسخیر اقامتگاه بشار اسد، تسخیر اداره پلیس، تسخیر فرمانداری. حالا من دو نمونهش اینجا براتون گذاشتم. فکر میکنم یه اداره پلیس هست و یکیش هم فرمانداری هستش که تسخیر شده، ولی از اقامتگاه بشار اسد در شهر حلب هم تصاویری منتشر شد که دیگه حالا اونا رو من نذاشتم. فقط میخوام بهتون بگم که چه ویدیوهای مهم، چون خیلی ویدیو اومده بیرون، من چند تا از مهماشو انتخاب کردم براتون و گذاشتم و این هم یک تصویر دیگه است از تسخیر یکی از همین قرارگاه که به اسم کارخانه صنعتی است، با این عنوان منتشر شد و یه انبار مهماتی هست اینجا که الان نشون میدم مهمات و فیلم های مشابه با این هم چند تا ویدیوی دیگه مشابه با این منتشر شد که نشون میده که مهمات زیادی به دست مخالفین بشار اسد افتاده. قطعا این مهمات در آزادی بقیه شهرها هم بهشون کمک خواهد کرد و فکر میکنم تسریع میکنه آزادی شهرهای دیگر رو. و بعد هم ویدیوهای دیگه هم یه ویدیو خیلی جالب دیگه و مورد این ویدیوهای آزادی زندانیان بود. این ویدیوها هم عبرت آموزه برای ما، هم این که جالبه
که زندانیان در زندان رو باز میکنن، زندانیان میان بیرون، اکثرا خب زندانیان سیاسی هستن در شهر حلب و این هم خیلی روحیه بخش بود انتشار این تصاویر برای مردم و به هر حال اینو بعد زندانهای جمهوری اسلامی یادشون باشه که هیچ کس هم که اونا رو نشناسه و ندونه چیکار کردن و چیکار میکنن، خود این زندانی ها دیدن و شاهد رفتارشون بودن در زندان و یادشون باشه که این اتفاق در انتظار زندان های ایران هم هست و باید اون موقع پاسخگو باشن، حواسشون رو جمع کنن دیگه. به هر حال این اتفاقا میفته. میبینید همه تمام این دیکتاتورها به همچین سرنوشتی دوچار میشن. این عاقبت همه دیکتاتورهاست. دیر و زود داره ولی سوخت و سوز نداره، اینو مطمئن باشین. برای همین حواستون باشه، حالا مأمور و معذور هم هستین در زندان، شغلتون زندانبانی، حواستون باشه که با این زندانی‌ها خصوصا زندانی سیاسی چجوری این رفتار میکنین. و در ادامه یک فرودگاهی هم در همین نزدیکی شهر حلب به دست مخالفان افتاد و میبینین که تصاویر زمانی که قبلا هم این فرودگاه ها به دست مخالفین بشار اسد افتاده بود و این تکرار همون تصاویر قبلی، ولی این بار خب خیلی سریعتر داره این اتفاقات میفته. یعنی مثلا ظرف یک هفته استارت خورد این قضیه و الان شهر حلب که دومین شهر بزرگ سوریه سقوط کرده و این هم تصویر آقای سرهنگ دوم احمد علی خزانه که سوری هست، البته ایشون هم گفتن که کشته شده. به هر حال اینم یه درس عبرتی برای نیروهای نظامی، حالا چه سپاه چه ارتش، که کنار جمهوری اسلامی ایستادن. اینه سرنوشتتون. به همچین سرنوشتی دچار میشین. حالا آدم خودش وقتی میمیره که حالا مرده، تموم شده رفته، ولی خانواده های این آدم ها واقعا زندگی سختی رو تجربه میکنن. برای همین حواستون باشه، الان وقت داریم، فرصت داریم که بیایم به طرف مردم و از این سرنوشتشون فاصله بگیریم. اینا همه درس عبرت هست. و خب در ادامه هم شادی مردم در شهر حلب و حومه حلب هستش که این تصاویرم تصاویر جالبی بود، نشون میده که خب دیگه تقریبا منطقه آزاد شده که انقدر راحت مردم میان شادی میکنن به خاطر و چقدر اکثریت مردم خوشحالن از این موضوع. و اما در همین گیرودار یک تصویر خنده‌دار از یکی از بسیجیان کله پوک هم که در منطقه حلب مثل اینکه هست منتشر شد که اینم با هم ببینیم و بشنویم. آقا تو رو خدا این کارو نکنید بابا جون، اینجا نیروها کاملا مستعد، آماده، توانمند، اصلا اجازه نمیدن اونو نزدیک شهر حلب بشن. شهر حلب ناموس جبهه مقاومته. آقا تو رو خدا این کارو نکنید بابا. خب الان مقاومت بی سیرت شد. این در ضمن مدل حرف زدن این بسیجی دلغک خیلی منو یاد عباس جفرسون خودمون انداخت. اونم همینجوری با همین لحن صحبت میکنه، با همین اعتماد به نفس اینجوری. به هر حال برگردیم به اخبار سوریه و بی سیرت شدن مقاومت. این تصویرم از لگدکوب شدن پرچم فلسطین در حلب است. یعنی همونجور که مردم ایران فهمیدن که چه حقوق بازی این مقاومت و دفاع از فلسطین، مردم سوریه هم اینو تجربه کردن با رفتاری که حزب الله لبنان داشت در سوریه، زمانی که بشار اسد داشت سرکوب میکرد مردم سوریه رو که حزب الله لبنان کمکشون میکرد. اونجا بهشون میگفتن حزب شیطان مردم سوریه. و این هم تصویری از بی‌سیرت شدن مقاومت، جبهه مقاومت در سوریه. و بعد هم تصاویر دیگه‌ای باز از سرنگون شدن مجسمه حافظ اسد و برادر بشار اسد و پاره شدن تصویر خامنه‌ای. این هم تصاویری بود که و تصاویر مشابه با این پخش شد در فضای مجازی یا در اینترنت، در کانال‌های تلگرامی این طرف اون طرف.
این هم 3 نمونه از اون تصاویر هست. و شادی مردم در میدان صلاح الدین شهر حلب، با این عنوان این ویدیو منتشر شد که این هم فکر کردم ویدیوی جالبی هست که اینم براتون میذارم. یه ویدیو خیلی جالبتر شادی مردم در طرابلس لبنان بود. این ویدیو هم با این عنوان منتشر شد. حالا من تشخیص نمیدم که واقعا این لبنان هست، طرابلس هست یا نه، ولی با این عنوان دیدم جاهای مختلف این تصویر رو منتشر کردن که شادی مردم در طرابلس و لبنان. به هر حال این سقوط این دیکتاتورها به نفع همه مردم منطقه است، نه فقط مردم کشور خودشون. و شادی سوری ها در آلمان. میدونید حدود 3 میلیون سوریه‌ای از، یعنی در جریان همون، حالا اسمشو میذارن جنگ داخلی، خیزش اولی که مردم سوریه داشتن، حدود 3 میلیون سوریه‌ای آواره شدن و خب خیلی هاشون، شاید بیش از 1 میلیونشون در آلمان هستن الان و به اروپا مهاجرت کردن. خلاصه در آلمان هستن، در ترکیه هستن، چند صد هزار تاشون فکر می‌کنم همچنان باشن. و به هر حال این سوریایی که در آلمان هستن اومدن به خیابون و جشن گرفتن این پیروزی رو. و شهر هومس که نزدیک دمشق هست، این هم مردم شادی کردن اونجا و به هر حال به نظر میرسه که اوضاع از دست بشار اسد در رفته. تصاویر دیگه تصاویر فرار نیروهای نظامی هست با این عنوان: فرار نیروهای نظامی از حما. حما هم فکر می‌کنم در جنوب سوریه است و به نظر میرسه که حکومت بشار اسد در آستانه سقوط هست. سرعت این اتفاقات خیلی زیادتر از دفعه قبل هست و این هم تصاویر روانه شدن نیروهای هشت شعبی و کتایب و اینجور چیزا از عراق به طرف سوریه هست. با این عنوان این تصاویر منتشر شده که به هر حال تمام زورشون دارن میزنن که کمک کنن بشار اسد سر قدرت بمونه. یه دلیل دیگه این کار هم میتونه این باشه که ببینید این دولت‌های مثلا همین کتایب و هشت شعبی، این نیروهای اینها یه جور مدرک جرمن و معمولا اون کسانی که اینا رو اداره میکنن همشون میخوان بکشن در آخر که این مدرک جرم بر جای نمونه. الان دیگه احتیاجی به این نیروها ندارن و من فکر میکنم که با این کار میخوان اونا رو هم به مسلخ دارن میفرستن که اونجا اونا هم کشته بشن و دیگه مدرک جرمی باقی نمونه راجع به اتفاقاتی که قبلش افتاده و پولهایی که جابجا شده و کثافتکاریایی که به کمک این گروه ها در مثلا عراق انجام دادن. و تصاویر بعدی که براتون آماده کردم، ببینید این تصویر سمت چپی که می‌بینید یک هواپیمای ترابری نظامی داره در یکی از فرودگاه‌های شمال سوریه میشینه. به این عنوان منتشر شده، گفتن هواپیمای C-17 آمریکایی هستش که داره ادوات نظامی میاره به شمال سوریه و این مربوط به 7 نوامبر هست، یعنی 2 روز بعد از اینکه مشخص شد ترامپ پیروز انتخابات بوده و این تصاویر، این به هر حال این حمله نیروی ادوات نظامی به شمال سوریه اومده و تصویر سمت راستی هم نشون میده که با پهباد دارن نیروهای تیپ فاطمیون حالا میگن یا نیروهای به اصطلاح طرفدار بشار اسد رو دارن با پهباد با درون میزنن. و اینجا ببینید مثلا این مخالفان حکومت بشار اسد قبلا هم بودن در سوریه و این اتفاقی نمی افتاد. یعنی یه دفعه چی شد که ظرف این 2 هفته یه دفعه این مخالفان قدرت گرفتن، اومدن شهر رو گرفتن. قطعاً به نظر من، حالا نمیگم قطعاً، به نظر من یا اینجوری به نظر میرسه که کمک آمریکا بوده که این اتفاق افتاده. یه کمک خارجی بوده، یه چیزی شد که یه دفعه مخالفین به قدرت رسیدن و تونستن برن
شهر حلب رو که خیلی شهر مهمی است رو تسخیر بکنن و اینجوری که داره این فرارها و این فیلمایی که منتشر میشه، فرار نیروهای نظامی و شادی مردم شهرهای مختلف، یعنی به نظر میسه در چند هفته آینده حد اکثر ما خبر سقوط حکومت بشار اسد رو بشنویم و سرنوشت یعنی بشار اسد هم به همون سرنوشتی که بقیه دیکتاتورها دوچار شدن دوچار میشه. در بهترین حالت چوبه‌ای دار در انتظارشه، در بهترین حالت. اگه مثل صدام حسین عاقبت به خیر بشه اونجوری، اگرم نه که مثل قذافی اینا میشه دیگه. فکر میکنم که چوبه‌ای دار در انتظارش میشه، دادگاه بین‌المللی و چوبه‌ای دار و از اونجور چیزا. حالا باید ببینیم چی میشه. حالا اگر ببینیم چطور میره جلو، به نظر میرسه اونجوری میشه. حالا صحبت از آمریکا شد، میایم سراغ اخبار آمریکا و آقای دونالد ترامپ، چهره خبرساز تاریخی. واقعا فکر نمی‌کنم هیچ سیاستمداری به اندازه ترامپ خبرساز بوده باشه در کل چند دهه گذشته حداقل. و این خبری که براتون آماده کردم، اولین خبر راجع به یک میتونم بگم توییت یا یک اعلام ترامپ هست در شبکه به اصطلاح اجتماعی که خودش داره، تروت. اونجا اعلام کرده که کشورهای بریکس یک اتحادیه تازه ساز هستش که از روسیه و چین و آفریقای جنوبی و هند و اینا با برزیل 5 کشور اصلیش هستن و کشورهای دیگه هم در حال پیوستن بودن بهش، که قرارش گذاشتن که دلار آمریکا رو کنار بذارن و دیگه از دلار آمریکا استفاده نکنن. ترامپ هم اومد گفت باشه، اب نداره، دلار آمریکا رو کنار بذاریم، ولی یه ولی داره اینجا. ما هم 100% تعرفه میذاریم روی کالاهایی که از این کشورها وارد آمریکا میشه. و این 100% تعرفه یعنی این که حالا خیلی ها مثلا اینجا صحبت میکنن، میگن آقا این تعرفه رو مردم آمریکا باید جیبشون پرداخت بکنن. خب تعرفه رو شما میذارید روی، مثلا فرض کنید هوم دیپو داره یه چیزی وارد میکنه با آمریکا، شما تعرفه از هند مثلا داره میاره، شما میگه 100% تعرفه میذاری روش. خب پس 2 برابر میشه قیمت این، یعنی هوم دیپو باید به 2 برابر قیمت بفروشه و این پول کی میده؟ مردم میدن. مردمی که اون کالا رو لازم دارن میدن. اما یه اتفاق دیگه میفته. اتفاق دیگه که میفته اینه که وقتی قیمت این گرون میشه مردم هم نمیخرن، میرن یه کالای دیگه میخرن. دیگه کالای اون هندی یا چینی که 100% تعرفه بهش خورده گرونتر شده، دیگه قدرت رقابتش در بازار رقابتش رو از دست میده خود به خود و اون دیگه هوم دیپو هم نمیره از چین خرید بکنه. این اتفاق هم میفته یا از هند خرید بکنه. برای همین حالا الان با این کشوراست که ببینن آیا واقعا میخوان دلار رو بذارن کنار یا اینکه نه اشتباه کردن و دلار رو کنار نمیذارن از مبادلات تجاری شد. آینده مشخص میکنه. فعلا با یه توییت، با یه اعلام غیر رسمی میتونه با این بازارها بازی بکنه ترامپ. به نظر من خیلی آدم باهوشی هستش که میتونه اینجوری تاثیرگذاری بکنه و اینجوری با این مسائل برخورد میکنه. یعنی نیازی به جابجا کردن نیروهای نظامی و تهدید لفظی هم نیست. همینجوری خیلی راحت میگه خیلی خوب شما دلار نمیخواین استفاده کنید، ما هم تعرفه میذاریم، تعرفه گمرکی میذاریم روی جنسات. خبر بعدی خبر فرماندار نیویورک خانم کتی هوکو هستش که ایشون هم اومده گفته که بله ما در اون دیپورتیشنی که قرار ترامپ انجام بده همکاری میکنیم، همراهی میکنیم. خب میدونید نیویورک یک ایالت دموکرات هست و اینها خب خیلی یکی از تبلیغات خیلی زیادی که میکردن برای علیه ترامپ این بود که میگفتن که اینی که چون ترامپ همیشه میگفت من تمام این مهاجرین غیر قانونی رو اخراج میکنم، مثلا صحبت از چند میلیون نفره و همه میگفتن این هزینهش خیلی بالاست و دائما داشتن اما اگر میآوردن که اصلا شدنی نیست این چیزی که این میگه. حالا الان فرماندار نیویورک که اتفاقا دموکرات هم هست داره میگه بله ما هم همکاری میکنیم با البته با مهاجرین غیر قانونی، اونایی که پیپر ورک دارن. خب ترامپ همیشه وقت نگفت ما با
مهاجرین قانونی کاری داریم، اونم گفت مهاجرین غیر قانونی. گفت مهاجرین غیر قانونی که خلاف و جرم هم انجام میدن اخراجشون میکنیم. فرماندار نیویورک هم الان اومده همینو گفته و این هم به هر حال نشون میده که پس اون حرفی که ترامپ میزد درست بود. و خبر بعدی هم راجع به جو روگن هست. جو روگن که میدونید پادکستر خیلی معروف و مشهور آمریکایی هستش که از هیچ ربطی هم به رسانه‌های اصلی آمریکا نداشته. ایشون خودش یک پادکست الان یوتیوبی داره که خب ترامپ هم رفت توی پادکست شرکت کرد و ظرف 3-4 روز 40 چند میلیون بیننده داشت که رکورد بود. یعنی مثلا CNN و MSNBC و اینا کانال های یوتیوبشون هیچ وقت ویدیوهاشون بیشتر 1-2 میلیون نمیشه، ولی مصاحبه حتی اگه با هر کسی مصاحبه بکنن انقدر بازدید نداره. به هر حال جو روگن نشون داد که انقدر کارش گرفته و انقدر مهم هست، تاثیرگذار هست. آقای زلنسکی مثل که از ایشون رئیس جمهور اوکراین از ایشون خواسته بوده که بره توی برنامه شرکت کنه و ایشون دست رد زده به سینه‌اش و قبول نکرده و این هم تبدیل شد به یکی از موضوعات خبری توییتر. و خبر بعدی راجع به این تصویر هست. کاشف به عمل اومد که جت شخصی آقای جاستین ترودو رفته فلوریدا. برای چی در فلوریدا دیده شده؟ یعنی مسیر هواییشو در آوردن و بعداً کاشف به عمل اومد که بله ایشون تشریف بردن اونجا که با آقای چیکار کنن؟ با آقای دونالد ترامپ دیدار داشته باشن. دونالد ترامپی که هنوز رئیس جمهور آمریکا نشده رسما و هنوز کارش رو به صورت رسمی آغاز نکرده، از الان یه سری آدم‌ها دارن میرن اونجا و باش دیدار میکنن. هفته پیش زاکربرگ بود، الان آقای جاستین ترودو نخست وزیر کانادا و این هم تصویر سمت چپ تصویر واقعی هست که جاستین ترودو بغل ترامپ نشسته و تصویر سمت راست هم در توییتر ساختم و گفتن که برای این جاستین ترودو رفته به اقامتگاه ترامپ در فلوریدا. و این هم از موضوعاتی بود که در توییتر خیلی راجبش صحبت شد، توییتای زیادی شد و به همین دلیل بود که من براتون این خبر رو هم آماده کردم. و اما بریم حالا سراغ اخبار ایران. در ایران معلولین جلوی مجلس تجمعی داشتن. فکر میکنم همین امروز بود، روز یکشنبه بود این تجمعشون و نه تجمعات معیشتی هست دیگه. هنوز شعاری ضد حکومت در این تجمعات داده نمیشه. اینه که آقا مسئولین گوشتون باز کنیم، ما وضعمون خرابه، ما برسیم، از این حرفا در این سطح هست و به هر حال امیدواریم که به حقشون برسن. تجربه نشون داده که اینجوری به حقشون نمیرسن. تجمع دیگه تجمع بازنشستگان فولاد بود که اون هم در جلوی مقابل صندوق بازنشستگی که حقشون خوردن و اونا اومدن تجمع کردن اینجا دیگه. اینا میگم به جایی نمیرسه این تجمعات. به هر حال من فقط برای اینکه اخبارش رو مخابره کرده باشم خدمتتون دارم میگم که این تجمعات بود. و خبر بعدی راجع به دانشجویان یا بخش از مردم هستش که در برابر استانداری کوکیلیو بیار احمد در شهر یاسوج تجمع کردن. این تصاویری که میبینید و تصویر بعدی هم که از ایران مخابره شد به بیرون تصویر سالگرد دومین سالگرد آقای مهران سماک بود. فکر میکنم مهران سماک در 2 سال پیش آذر ماه بعد از شکست تیم ملی فوتبال در جام جهانی مردم ریختن بیرون و شادی کردن و فکر میکنم همون روز های مهران سماک هم جزو همون افراد بود که به ضرب گلوله ایشون رو کشتن و یادشون گرامی. و تصویر بعدی به هر حال اینا کسانی که البته مثل که قاتل گفتن اشتباه شده، اون هم مأمور نیروی انتظامی که بهشون شلیک کرده سرخود این کار کرده، یه دادگاه نمایشی هم برای اون برگزار کردن. فکر میکنم اینجوری گذشت
و تصویر بعدی اما راجع به این آقا هست. ایشون رئیس بانک پاسارگاد هستن و به خودشون 680 میلیارد تومان وام بی بهره داده بودن یا کم بهره داده بودن. اسمشون هم هست مجید قاسمی مدیر عامل بانک پاسارگاد به خود 680 میلیارد تومان وام کم بهره داده بوده و حالا مثلا قرار باش برخورد بشه. این هم بسیجیان دو عالم. ببین اونایی که میرن تو سوریه سنگ سوریه و جبهه مقاومت رو به سینه میزنن هیچ وقت از این پولا گیرشون نمیاد و اون کسایی که این پولا گیرشون میاد هیچ وقت خودشون و خانوادهشون و بچه‌هاشون کلاهشون هم طرف سوریه بیفته نمیرن. هیچ وقت این آدما رو اونجا شما پیدا نمیکنید. هیچ وقت اینا شهید نمیشن، به بهشت فرستاده نمیشن. و این فقط مال همون نیروهای پخمه نظامی هستش که گول آخوند داره میخورن و میرن و خودشون اون بلا رو به سر خودشون میارن. تصویر خیلی قابل تأمل جالب دیگه ای که در فضای مجازی این روزا دست به دست شد، ببینید هر دو این دو تصویر استودیوی صدا و سیما در تهران هست و تصویر پایینی که میبینیم اون خانمه یک لباس تنگی پوشیده که دیگه حالا من توصیف نمی کنم، خودتون دارید میبینید دیگه. این برای کشورهای عربی، برای لبنان مخابره میشه و خانم اخبارگویی که چادر چاخچول داره برای مردم ایران مخابره میشه. این هم تفاوت جمهوری اسلامی برای لبنان و برای ایران هست. و اما اتفاق دیگه‌ای که افتاد و اتفاق مهمی بود مسئله تحولات گرجستان هست. تصویر ساختاست که می‌بینید مقاومت مردم هست، میخوان تظاهرات بکنن و احتمالا نیروهای نظامی پلیس که اومده با این شعله‌هایی که این مربوط به این کشیش‌های آتش‌بازی هست و اون رو به صورت مثل تیربار درست کردن و رو گذاشتن رو به طرف نیروهای نظامی که اومدن سرکوبشون بکنن و البته تجمع خیلی بزرگی به وجود اومد. شاید چند صد هزار نفر در شهر تفلیس جمع شدن در برابر مراکز دولتی تجمع کردن و داستان از این قرار هست طبق تحقیقاتی من داشتم و پرسجویی که از دوستانی که در گرجستان هستن پرسش کردم و سوال کردم که خب چی شده الان گرجستان. گفتن که این دولت جدیدی که سر کار اومده و در انتخابات پیروز شده این خیلی نزدیک هست به روسیه، به پوتین و مخالف پیوستن گرجستان به اتحادیه اروپا هست و الان مردم اومدن اعتراض میکنن که چرا؟ به خاطر اینکه پیوستن گرجستان به اتحادیه اروپا نفع اقتصادی داره برای مردم گرجستان. چه نفعی؟ مردم میتونن آزادانه با ویزای شنگن میتونن راحت برن به کشورهای اروپایی، خیلی‌ها بچه‌هاشون میفرستن اونجا تحصیل کنن، برن دانشگاه یا میرن خودشون تحصیل میکنن برمیگردن و اینکه میرن توی گرجستان، توی مثلا آلمان یا کشور دیگه اروپایی کار میکنن و به یورو حقوق میگیرن و این پولو برمیگردونن میارن داخل، چون میتونن 6 ماه برن اونجا اقامت بمونن بدون هیچ دردسری و این خب خیلی به نفع اقتصادشون هست، از همه نظر به نفعشون هست و الان قراره که این دولت جدید از اتحادیه اروپا بره بیرون و این اعتراضات مردم در حقیقت اعتراض به این تصمیم دولت جدید هست و امیدوارم که حالا سرنوشت گرجستان هم به جای خوبی ختم شه و ما دیگه شاهد درگیری و جنگ و اینا نباشیم. ببینیم چی میشه. سپاسگزار از توجهتون به این برنامه و تریدر دیگر. بدرود.